به این ویدیو خوش اومدی. میخوایم در مورد لاجیکال فانکشن ها توی پاور بی صحبت بکنیم. خب چند تا نمونه رو با هم دیگه ببینیم، از جمله and, if, switch و true. مواردیه که خیلی میتونه بهتون کمک کنه تو گزارش سازی و بتونید خیلی دید عمیق‌تری رو گزارش ها پیدا بکنید. گزینه هاییه که بچه‌ها حتما توی پروژه ها خیلی به کارتون میاد و میتونید ازش استفاده کنید. توی ویدیو قبلی ما در مورد خود دکس کامل صحبت کردیم. خب بخشی کالما رو دیدیم، مژر رو دیدیم و تیبل رو دیدیم، در موردش صحبت کردیم و باهاش آشنا شدیم. تو این جلسه اختصاصی میخوایم در مورد لاجیکال فانکشن ها صحبت کنیم. بریم ما هم دیگه توی نرم افزار این موضوع رو با هم دیگه ببینیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیو علاقه‌مندی ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزن و اون دکمه زنگوله هم فعال کن که اگر ویدیوی جدید اومد حتما در جریان بگیری. بچه‌ها این سری ویدیوها به صورت زنجیروار به هم وصله. اگر الان داری این ویدیو رو میبینی استاپ کن، استپ قبل ویدیو قبلی رو ببین، لینکش بالا برات میاد، اینتروداکشن دکس، و ببین که خود دکس اصلا چیه و بعد بیا این ویدیو رو به صورت کامل ببین. ما تو بخش اول میخوایم بیایم روی شرط صحبت کنیم. من میخوام روی یک ستون شرطی بذارم و ببینم آیا اون شرط من برقرار میشه و خروجی رو به من نمایش بده. تو بخش اول من میام از بخش کلکیولیشن، بچه اینجا را کنید نیو میجر، کویک میجر، نیو کالم، نیو تیبل، با همه اینا کار خواهیم کرد و در موردش توضیحات و نمونه هایی رو با هم دیگه میبینیم. من اینجا میام نیو کالم رو استفاده میکنم. اول اسم ستونتون رو نیاز داره. چه اسم ستونتون رو چی میخواید قرار بدید؟ من میذارم تست 1 و بعد از مساوی فرمولتون شروع میشه. با شیفت اینتر بچه ها میاید خط بعدی و اینتر کدتون رو اجرا میکنه. پس با شیفت اینتر میاید خط بعدی، با اینتر کدتون اجرا میشه. پس من الان میام خط بعدی، بعد از مساوی شروع میکنم شرطم رو نوشتم. بخش اول من میخوام بیام چیکار کنم؟ میخوام بیام یک شرطی رو روی ستونم بذارم دیگه. پس با ایف شروع میکنم، میگم ایف خودش بهم میده اینتر. آها، این بالا داره یه توضیح بهت میده، میگه چی؟ لاجیکال تستت رو بده، اون شرطت رو به من بده. اگر ریزالت ترو بود، اگر ریزالت فالس بود. حالا ما تابع ترو هم این تو خواهیم دیدا. من میگم بیا چیکار کن؟ اگر سیلز من جدول اوردرز ستون سیلز بزرگتر از عدد $20,000 بود، ویرگول بیا ترو به من بده. تابع ترو که خودش محاسبه میکنه که این درسته یا نه. در غیر این صورت بیا از تابع فالس استفاده کن. خب برای بخش اول میخوام ببینیم آیا این چیزی که به ما میده درسته یا نه. پس من میام اینجا رو ستون رو نگاه کنید بچه‌ها، میام منوش رو باز میکنم، نگاه کنید یه دونه ترو به من داد. میخوام ببینم ترو من شرط درستی هست یا نه. بعد بالای $20,000 رو واسه من پیدا کرده، یعنی $22,638 فروش داشتم. خب هر جای بچه ها فیلترهای زیادی گذاشتید و ندونستید کدوم ستونه، رو هر ستونه میخواید کلیک کنید و کلیر آل فیلترز رو بزنید، برمیگرده به حالت اول. خب من اگه بخوام دوباره اون فرمول رو بیارم و تغییرش بدم چی؟ روی تست یکم کلیک میکنم، اینجا توی فرمولا باره باکس فرمولا بهتون میده. اگر من بخوام اینو کاستمایزش بکنم و از این حالت ترو فالس خارجش بکنم چی؟ خیلی ساده است. اینجا میگیم چی؟ میگیم بیا و به جای این بهم بده تی، تگ تی بچه‌ها، چون استرینگ باید داخل دابل کوتیشن بذارید و اگر نبود اف رو به من برگردون. بریم ما هم دیگه نتیجه رو ببینیم. بعد اینجا رو دقت کنید، دوباره داره همون ترو و فالس رو به من برمیگردونه. حالا سوالی که اینجا وجود داره چی؟ اگر من چند تا شرط داشتم باید چیکار کنم؟
یعنی شرط های تو در تویی داشتم. اولیش سلز بالای 20,000 تا، بعد برم بالای 15,000 تا، بعد بالای 10,000 تا، 5,000 تا و پایین 5,000 تا رو محاسبه کن و واسه من بیا کاتگورایز شده جدا کن مشتریامو. درست شد؟ خب برای این کار ما میایم چیکار میکنیم؟ تا خروجی فالسمون رو پاک میکنیم. یعنی میگیم ویرگول ترو بود تی بهمون بده، ویرگول واسه فالس من میام اینجا یه کنترل اینتر یه خط میام جلو، یه اسپیس میزنم میام تو دل ایف اولین، یعنی یه کوچولو میام جلوتر. دوباره میگم ایف سیلز بزرگتر از 15,000 تا باشه، ویرگول خروجی رو بده مثلا آر. بچه تگا دست خودتون ها، من آر و تی و اف و اینجور چیزا میزنم، اینا مثاله، شما میتونید هرچی دوست داشتید بنویسید. ویرگول دوباره میرم جلو، شیفت اینتر میرم توی ایف بعدی، میگم ایف اگر دوباره همون شرط بالای 10,000 تا خروجی به من بده ام، ویرگول شیفت اینتر دوباره از ایف استفاده میکنم، میگم که سیلز، بله کدوم سیلز؟ اوردر سیلز من بزرگتر است 5,000 تا، ویرگول بیا خروجی به من نمایش بده کیو. و در غیر این صورت اگر هیچ کدوم از شرط های بالا رو نداشتی، این الس آخرمونه دیگه بچه ها، این الس آخره، اف رو بذار. خب پرانتز ها رو بچه ها میتونید ببندید، میتونید نبندید، خود نرم افزار براتون میبنده. 1 2 3 4 پرانتز، همه اوکی. اینتر میکنم و بریم نتیجه رو با هم دیگه ببینیم. پس برای من F M Q R T رو واسه من خروجی گرفت که هر کدوم از اینها دقیقاً داره میگه که آقا پایین 5,000 تا، پایین بالای 10,000 تا، بالای 15,000 تا، بالای 20,000 تا، بالای 5,000 تا، همه رو داره نمایش میده. برای تستش من میام اینجا F رو انتخاب میکنم که باید زیر 5,000 تا باشه. نگاه کنید ستون رو من اینجا باز میکنم، شما دارید میبینید، اسکرول میکنم میام پایین میام پایین، میبینید 3-4 دلار 10 دلار فروش ها رو میبینید تا 13 تا 15 دلار فروش داشتم. پس گزینه درستیه دیگه، گزینه درستیه و برای ما نتیجه رو در آورد. خب دوباره من اینجا کلیک راست میکنم و گزینه کلیر فیلتر رو میزنم، برمیگرده حالت اول. اگر من روی یک ستون نخوام شرط بذارم، روی 2 تا ستون بخوام چی؟ ما اینجا بچه‌ها برای اینکه من این کد رو بیام حالت استرینگش کنم، یعنی حالت تکست بهش بدم که اجرا نشه، باید بیام از بک اسلش استار شروع میشه چند خط تا استار بک اسلش. اگر خواستید یه خط رو بگیرید 2 تا بک اسلش میتونه خطتون رو کامنت کنه. الان این شد کامنت، یعنی حالت رشته به خودش گرفت که دیگه اجرا نمیشه. ما یه تابع داریم به اسم and. کارش چیه؟ میگه logical 1 و logical 2. logical 1 میگه چی؟ اولین ستونی که میخوای شرط بذاری رو بده، دومی هم که ستون دومته دیگه. پس من میگم سیلز بالای 20,000 تا رو به من بده، ویرگول لاجیکال 2 پرافیت زیر 0. من یه شرط دارم بچه ها که این من یه رکورد دارم بچه ها که این شرط ها روش برقرار هست. اینتر میکنم که کدم رو بره اجرا بکنه و نتیجه رو ببینید. ببینید اینجا دوباره داره ترو فالس به من برمیگردونه. بریم ترو رو با هم دیگه ببینیم و ببینیم آیا اون شرایط رو داره یا نه. بله سیلزش 22,000 تاست و پرافیتش منفی 1811 تا. پس گزینه درستیه. اما سوالی که اینجا میمونه، اگر من چند تا ستون رو بخوام درگیر کنم چی؟ اون موقع باید از چی استفاده بکنم؟ اون موقع ما یک اند هایی داریم بچه، تابع هم داریم اور دیگه. اند میگه هم اولی باید برقرار باشه هم دومی که جواب ریزالت ترو رو بهت بدم، ولی اور میگه مهم نیست یکیش درست باشه من جواب ترو رو بهت میدم. خب خیلی جواب ممکنه که شما از اور بخواید استفاده بکنید که اونم هست که من دیگه تابعش رو بچه ها نمیزنم.
ولی اگه من چند تا ستون داشته باشم مثلا سیلز، پروفیت و کاتگوری، اون موقع چی؟ ما یه مدل اند دیگه هم داریم که 2 تا امپرسنه وسط قرار میگیره و شما میتونید ازش استفاده کنید. پس من این بکستش استرا رو برمیدارم، از اینجا شروع میکنم دوباره نوشتم. خب من قبل از اینکه ترو رو بخواد نمایش بده دقت کنید، میام از امپرسن استفاده میکنم. این اند به من اجازه میده که ستونهای مختلف رو درگیر کنم. مثلا پروفیت کوچکتر از 0 و کاتگوری مساوی با تکنولوژی باشه. بریم ببینیم این شرطمون برقرار هست نه. اگه برقرار بود ترو رو به من برگردون دیگه، درسته؟ خب نگاه کنید بچه‌ها، اینجا چی داره میگم این اند تا اینجای پروفیت من درسته، اما شرط بعدی رو من اند نذاشتم، ویرگول گذاشتم. اینجا هم دقیقا نگاه کنید داره اشاره میکنه به این موضوع. من میگم اند پروفیت و بقیه موارد. بریم با هم دیگه ببینیم. خب من هیچ کدوم از اون شرطا رو نداشتم، نه داشتم. حالا بریم با هم دیگه ترو رو ببینیم، چون خود ترو و آر و ام و کیو و اف رو برای من خروجی داده بود. نگاه کنید، یک کاتگوریش تکنولوژیه، ساب کاتگوریش ماشینزه، $22,000 فروش داشته و منفی 1811 تا. این گزینه خیلی خیلی جذابیه و ما خیلی میتونیم ازش استفاده بکنیم. اما توی ویدیوهای بعدی ما با یه تابعی میخوایم آشنا بشیم به اسم کلکیولیت. اون خیلی خیلی بهتره و میگم قلب تپنده زبان دکته که حتما باید بلدش باشید و یاد بگیرید چجوری میتونید از این استفاده کنید، چون بیشتر فرمولا با کلکیولیت به راحتی قابل پیاده سازیه. بریم رو تابع سویچ و در مورد سویچ صحبت کنیم. همونجور که دارید میبینید من یه ستون دارم به اسم ماس نامبر. تو پروژه های تاریخ های فارسی و خب تاریخ هایی که به صورت میلادی نیستن، ما یه چالشی داریم که ماها رو فارسی نمایش بدیم. یا تو پروژه ها بچه شما مثلا یک ستونی دارید، یک ولیو هایی داره که میخواید هر کدوم از اون ولیو ها یه تگی بگیره و به صورت کاملا مجزا نمایش داده بشه. یعنی یک عدد بگیره و یه تگ رو بهتون برگردونه که با اون تگا خیلی راحت تر بتونین این گزارشتون رو هندل بکنین. حالا ما روی ماها داریم صحبت میکنیم دیگه. میایم اینجا و از یک نیو کالم استفاده میکنم، تا به اسمش رو میذارم پیمانز که خود پرشین میشه، درسته؟ و اینجا دوباره میام شیفت اینتر، میام با تب میام بعد از مساوی و شروع میکنیم کد نوشتن. میگم سویچ تابع سویچ میگه اکسپرشن تو بده value result. اکسپرشن من چی میتونه باشه اینجا؟ خب من یک ستون دارم به اسم مانس نامبر دیگه و اونجا میام از ستون مانس نامبر استفاده میکنم و میگم ویرگول. حالا شروع میشه، شیفت اینتر میام پایین، یک کوچولو اسپیس میزنم، میام زیر سویچ و بهش میگم اگر 1 بود بیا خروجی چی به من نمایش بده، اگر 2 بود ویرگول خروجی چی نمایش بده، اگر 3 بود ویرگول بیا و چی نمایش بده. اینجا ویدیو استاپ میشه، من 12 تا رو میزنم، تگاشو میزنم، دوباره با هم دیگه ادامه میدیم. همونجور که دارید میبینید من از ماه 1 شروع کردم تا ماه 11. بچه‌ها من میتونستم 12 بزنم یه ریزالت بگیرم، اما وقتی من دیگه توی آخری ولیو نمیدم و فقط ریزالت رو میگیرم میشه else. اگر هیچ کدوم از موارد بالا رو نداشتی، عددهای 1 تا 11 رو نداشتی، به هم بده اسفند. ممکنه که مثلا میگم توی ستونی که شما دارید استفاده میکنید بذارید orders. اگر هیچ کدوم از اون شرایط رو نداشتی، چیز ولیوی پیدا ولیو بود که
بین 1 تا 11 نبود بده اوردرز. اینتر میکنیم با همدیگه این موضوع رو ببینید دقیقاً داره پیاده سازی رو انجام میده و براتون نمایش میده. حالا یه مشکلی که بعضی وقتا به وجود میاد، من اینجا میام تایپش رو میکنم تکست رشته، اینجا ارور میده. درست شد؟ چرا؟ میگه آقا توی تاب سویچ که تو داری استفاده میکنی value of type text with value of type integer، میگه من اعدادی که دادی، تایپی که دادی اینتیجرم، ولی خب من رشته دارم الان، یعنی چیزی به عنوان اینتیجر من پیدا نکردم. فقط کافیه من اینجا یک کار رو هم قرار بدم توی دابل کوتیشن که شما ببینید، یعنی هر کدوم از اینها رو من بیام تغییر بدم. من سته اول بچه تغییر میدم، بقیه رو دیگه واسه اینکه تایم ویدیو زیاد نشه تغییر نمیدم و حذفش میکنم تا خرداد. بقیه رو میذاریم چی؟ بقیه رو میذاریم چی؟ اون الس آخری که استفاده کردیم. بریم با هم دیگه این موضوع رو ببینیم. یعنی 1 و 2 و 3 میده، بقیه رو میده اسفند و دارید ببینید که گزینه درستی واسه ما نمایش داره میده و ما میتونیم از این فانکشن هم استفاده بکنیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.